ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. نتیجه چی میشه؟ تتنزل علیهم الملائکه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن اولیاؤكم في الحیاة الدنیا و فی الآخرة ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحیم و من احسن قولا ممن دعا الى الله و عمل صالحا و قال اننی من المسلمین. ما تا چند سال دیگه تو رمضان واقعی قرار میگیریم. رمضان به معنای کلمه رمضان. معانی رمضان تو زمستان و سرما تحقق پیدا نمیکنه. معنی لغوی و اصطلاحی همیشه مرتبط به همن. معانی اصطلاحی شرعی همیشه ارتباط قوی با معنی لغوی دارد. همه اصطلاحات شرعی بر لغت همون معنی لغتش میبینیم که با اون اصطلاح شرعیش و اون تعریف شرعیش هماهنگی کامل دارن، وگرنه جواب نمیده. اگر مسلمانان رمضان رو تو هوای خنک عادت بکنن، باید معنی لغوی رو از رمضان حذفش بکنیم. در لغتنامه ها آمده که رمضان از رمضا گرفته شده و رمضا شدت سوزش یا تابش اشعه خورشید بر ریگ‌های بیابان که فسیل شتر، فسیل یعنی بچه شتر که پاش نازکه، کف پاش نازکه، اگر بذاره رو ریگ بیابان بسوزد. چون ماه رمضان یعنی شیمی درمانی شدن. جناب آقای دکتر نشسته اینجا، دکتر ناظمی، خدا حفظشون بکنه، یکی از افتخارات ما هستن. امروزه در اروپا روزه تجویز میکنن برای بیماری های صعب العلاج که ریشه اون بیماری رو بسوزونن و امروزه از برق استفاده میکنن برای سوزوندن ریشه سرطان. شیمی درمانی چیه؟ پس رمضان شدت تابش خورشید در اوجش که بچه شتر که پاش هنوز کف پاش زخیم و کلوف نشده نتونه طاقت بکنه همراه مادرش یا پدرش روی ریگ‌های بیابان. و واقعا روزه شیمی درمانی است. صوموا تصحوا. اگر دنبال تندرستی است روزه بگیرید. ریشه های قوی و ثابت معصیت و نیت های پلید و بد و تفکرات و اندیشه های نادرست که چون زالو در ما فرو رفته و وجود ما را اسیر خودش کرده در رمضان می سوزاند. خاصیت رمضان سوختی می شود. وقتی سوخته شد سنگینی از بین می رود، سبک میشی، آماده پرواز و عروج. احساس میکنی که زمینی نیستید، آسمانی هستید. و همین رمضان و همین قرآن دوتایی به تو قدرت میدن که به سوی پروردگار و کمالات عروج کنید. و سبحان الله، رمضان و قرآن از خداوند التماس میکنن و خواهش میکنن که ای رب، من خوردنی و آشامیدنی را در روز رمضان از او گرفتم، تابع من شد، خدایا مرا در او شفاعت بده. و قرآن میاد میگه بارالله
من خواب شیرین شب و ازش گرفتم، گفتم قیام کن در نماز، مرا تلاوت کن. خوابشو کنار گذاشت، مرا تلاوت کرد که کلام تو باشم، مرا در اون شفاعت بده. روزه یک عبادتی است که سرش نزد خداست. خیلی از جوانبش گفته شده، خیلی از فلسفه هاش گفته شده، در قرآن هم گفته شده. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یکی از فلسفه های روزه تقواست، رسیدن به تقواست. ولی باز هم خداوند میگه صوم سریست بین من و عبدم. روزه سریست بین من و عبدم. سبحان الله، چه سریه! الله هم بین خودش و بندگانش اسرار دارد. یا ایها الذین آمنو، این خطاب بهش میگن خطاب ویژه، خطاب دوست جانانی، دوستی که از اون دوستی دوست داشتنی تر نیست. این خطاب ویژه در قرآن چیز حدود 64 بار صادر شده از خداوند، از دوست به دوست. بعضی جاها یا ایها الناس آمده، اما نزدیک 64 بار این خطاب ویژه یا ایها الذین آمنو، ای بندگان مؤمن من، ای کسی که ایمان آوردید. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه اولین جوانی که با قرآن فریاد زد در جمع مشرکین بعد از رسول الله صلی الله علیه وسلم، این جوان عبدالله بن مسعود، یکی از حفاظ، یکی از فقها، یکی از قرا. برید زندگیش بخونید که واقعا تحول درش است. من لب مطلب زندگیش اینه که رسول الله صلی الله علیه وسلم با ابوبکر صدیق رضی الله عنه در اطراف مکه میچرخیدن، دیدن که یک جوانی با گله‌ای در شعاب کوه‌ها، دامنه کوه‌ها داره حرکت میکنه. رفتن به طرفش، تشنه بودن، گفتن یکی از این بزهای شیری تو نمیدید تشنگی و آتشمون رو برطرف بکنی؟ به این جوان گفتن. این جوان برگشت گفت که اینی مؤتمن، من امانت دارم. هنوز مسلمان نشده بودا. اینی مؤتمن. اینا 2 نفر بودن، قدرتش هم داشتن که جوانو سر مچش بگیرن، ادبش کنن، بزه رو بگیرن. رسول الله صلی الله علیه وسلم خیلی خوشش آمد است این امانتداری. این جوان یه جمله بهش هدیه داد در قالب دعا، گفت انک غلام معلم، تو جوان آگاهی هستید، تو جوان آگاهی هستید، آموزش دیده هستید، ملهمید. اولین کسی که با قرآن فریاد زد و رسول الله صلی الله علیه وسلم بهش گفت که مواظب باش خونینت میکنن، ولی این خونگرمی جوانی وقتی که با ایمان آمیخته میشه دیگه هراسی نداره. ما کنار دریا هستیم، باور کنید جوانای ما سیلی میخورن به خاطر یه تاق پارچه، سیلی میخورن، فوش میخورن، نیروی انتظامی، بگیر بزن، تیر میخورن، خاطر دین خدا. اون گفت اینی مؤتمن، چقدر خوشش آمد، من امانت دارم. خودتون میدونید، میخوای به زور بگیرید؟ انک غلام معلم. به برکت همین دعا عبدالله بن مسعود یک از فقهای صحابه شد و یک از حفاظ شد و یک از مفسرین شد. صاحب مذهب کاملتر بگم، روزی رسول الله صلی الله علیه وسلم رفت پیش عبدالله بن مسعود، گفت که تو بشنو، گوش بده تا من قرائت بکنم، قرآنو پیش تلاوت کنم. عبدالله بن مسعود جا خورد، گفت یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، میخوای من گوش بدم؟ قرآن بر تو نازل شده. گریه کرد.
لیاقت کاری نداره به پول. بلالشو ببین، عایشه شو ببین رضی الله عنهم اجمعین. وقتی که مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم کامل شد در مدینه و کلمات اذان و خواب دیدن صحابه، این طرف نگاه کردن. یک دفعه رسول الله به بلال گفت بلال تو برو اذان بگو، اولین اذان در اسلام، تو برو. نگاه طرف، من یا رسول الله؟ بله تو ان اکرمکم عند الله اتقاکم. نگاه به رنگش نکرد، نگاه به جیبش نکرد، نگاه به نسبش نکرد. بله تو برو. تو صدات قوی تره، تو قدت بلندتره، صوت قوی داری، تو احد میزدی روز سنگ ها. یک زمانی تو یک 7/8 اسلام بودی، یک 10 اسلام بودی. همین عبدالله ابن مسعود یه روز یک 7 اسلام بود. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه میفرمایند وقتی که خداوند در قرآن کریم میگه یا ایها الذین آمنو، با این خطاب با تمام وجودت گوش بده. یا خیری است که تو رو راهنمایی میکنه خداوند، یا شری است که تو رو برحذر میداره. این خطاب ویژه است. ای کسانی که منو با جان و دل پذیرفتید، الله میگه ای بندگان ویژه و مقرب من. مؤمنین بندگان خاص خدا هستند. خدا در جاهای متعددی از قرآن اعلام حمایت کرده و دوستی. الله ولی الذین آمنو، ان الله یدافع عن الذین آمنو ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض. هر جای قرآن بگردید اعلام خداوند و اعلام حمایت از مؤمنین. این خطاب ویژه است. یا ایها الذین آمنو کتب علیکم الصیام، روزه بر شما نوشته شده کما کتب علی الذین من قبلکم، همونطوری که بر گذشتگان قبل از شما نوشته شده. لعلکم تتقون، تا شاید شما به تقوا برسید. سر روزه میدونید چیه؟ چه سری توشه؟ در روز رمضان، در روز گرم تابستانی رمضان، معمولا حالا تصور بکنید ساعت 2-3 بعد از ظهر، کسی که اعمال سختم انجام میده، کارگری میکنه، میره سر کار، وقت استراحتش کمه، برمیگرده فراموشی بهش دست میده که روزه است. یک دفعه میدوه به طرف یخچال، در یخچال رو باز میکنه، پارچو بلند میکنه، میرزه تو لیوان تا کنار لبش. یک دفعه یادش میاد، چیزی نمانده که خالی بکنه، یک دفعه یادش میاد که روزه است. این آب شیرین خنک گوارا و اون همه تشنگی، رگهاش خوش شده، حنجرش خوش شده، یک دفعه یادش میاد توسط فرشته‌ای که همراهش یادش میاره که تو روزه هستی. انک صائم. سبحان الله. تصور میکنه این آب گوارا سمه، اگر بخوره میکشدش. کجا خالی میکنه؟ تو حلقومش یا تو پارچ؟ این سر روزه است. لعلکم تتقون، یعنی این شما رو باز میداره. اون لحظه تصورش به آب سم میشه که کشنده است. به نظر شما اون لحظه‌ای که این تصور بهش دست میده، تصور میکنه که آب جسدشو میکشه یا روحشو میکشه، یا ریشه ایمانو میسوزونه، خون معنویشو منجمد میکنه. تصورش این میشه که اگر این آب نوشید خشم خدا رو بر علیه خودش و ایمانو از تو درونش بیرون داده. این تصورش میشه تصور معنویش. چه سری تو این روزه و چه قدرت بازدارندگی و چه قدرت تربیت. چطوری آدمو تو 1 ماه تربیت میکنه؟